سلام دوستان نازنین من، امیدوارم روز و شبتون به آرامش و شادی آراسته باشه. بیایید برای چند دقیقه از شلوغی روزمره فاصله بگیریم و با هم به دنیای قصه های کلیله و دمنه سفر کنیم. من سودابه هستم و با افتخار این داستان رو براتون روایت میکنم. قصه ای که امشب میخوام روایت کنم منتسب به کتاب ارزشمند کلیله و دمنه است. قصه ای کوتاه اما پرمعنا. حکایت عقرب و لاک‌پشت. پیش از آغاز این پرسش رو در ذهن خودتون نگه دارید. اگر به کسی اعتماد کنیم که طبیعتش آزار رسوندن هست، سرانجام چی بر سرمون خواهد اومد؟ شب بود، شب آرامی که آسمان پر از ستاره بود. ماه نیمه روشن از پشت ابرها میتابید و رودخانه‌ای پهن و آرام از میان دشت میگذشت. صدای موجها، صدای پرندگان شب و آواز جیرجیرک‌ها همه با هم ترکیب می‌شدند و ملودی آرامی رو به تصویر می‌کشیدند. در این کناره رود لاک‌پشتی تنها نشسته بود، موجودی آرام، صبور، با چشمانی پر از اندیشه. لاک سختش مثل دژی محکم بود، اما در دلش مهربانی و عطوفت موج میزد. کمی آن سوتر در میان علفها و سایه بوته‌های خشک، عقربی کوچک اما بیقرار رفت و آمد می‌کرد. پاهای باریکش رو روی خاک می‌کشید، دم بلندش رو تکون میداد و در نگاهش برقی از اضطراب و تندی بود. عقرب با همه کوچکیش خطری در ذات خودش داشت، نیشی که در طبیعت اون بود. اون همیشه دلش میخواست دشت اون طرف رود رو هم ببینه و در اون چرخی بزنه، ولی رود پهناور راه اون طرف دشت رو برای خرچنگ بسته بود. لاک‌پشت بارها از این رود گذشته بود، اما عقرب هیچگاه نمیتونست، چون شنا نمیدونست و اگر در آب میافتاد مرگش قطعی بود. یک روز عقرب با دلی پر از بیم و امید به سمت لاک‌پشت اومد. گفت: ای همسایه دیرین، ای لاک‌پشت دانا، میخوام از این رود بگذرم. من توان شنا کردن در این رود رو ندارم، تنها تو میتونی منو نجات بدی. بر پشتت بنشان و از این رود عبورم بده. لاک‌پشت آهی کشید و با صدایی آرام اما پرتردید گفت: ای عقرب، تو را میشناسم. تو با هر که معاشرت کردی و آشنا شدی نیشش زدی. چگونه باور کنم که مرا نمی آزاری؟ چگونه اعتماد کنم به تو که طبیعتت پر از زهر است؟ عقرب دستها را بر سینه گذاشت، سرش را پایین انداخت و گفت: به جان خودم قسم، اگر نیش زنم خود نیز هلاک می شوم. آیا عاقل است که خود را نابود کند؟ مگر ممکن است کسی دانسته به کام مرگ رود؟ مرا باور کن، این بار با تو وفادار خواهم بود. لاک‌پشت لحظه‌ای خاموش ماند و به آسمان نگاه کرد، به خورشید و آنگاه به رود و سرانجام گفت: باشد، اما بدان که این آخرین بار است.
اعتماد من را ضایع مکن. لاک‌پشت آرام وارد آب شد. صدای شکستن موج‌های کوچک برخاست. آب سرد و زلال بود. قطره‌ها بر لاک او می‌لغزیدند و در نور خورشید می‌درخشیدند. عقرب سبک و لرزان بر پشت او نشست. دمش را محکم جمع کرد و خود را روی لاک جای داد. لاک‌پشت به آرامی پیش می‌رفت. در دل می‌گفت کاش اشتباه نکرده باشم. کاش این بار عقل بر طبیعت عقرب غلبه کند. عقرب اما بیقرار بود. دم به دم می‌گفت چرا چنین آرام می‌روی؟ می‌ترسم به مقصد نرسیم. لاک‌پشت با خونسردی و طمأنینه پاسخ می‌داد. آرامی شرط نجات است. شتاب رهزن عقل است. و به سفر ادامه داد. رود پهناور بود. موج‌ها بالا می‌رفتند و پایین می‌آمدند. تصویر خورشید در آب می‌لرزید. اما ناگهان در میانه آب عقرب لرزشی در تنش احساس کرد. غریزه‌ای که در خونش بود چون شعله‌ای زبانه کشید. دمش بالا آمد، برقی زد و با ضربه ناگهانی بر لاک سخت لاک‌پشت فرود آمد. لاک‌پشت بهت زده فریاد زد ای نابخرد، مگر نگفتی اگر نیش بزنی هر دو غرق می‌شویم؟ چرا چنین کردی؟ عقرب درمانده و شرمگین پاسخ داد چه کنم؟ طبیعتم این است. همان گونه که خورشید جز تابیدن نمیتواند، من نیز جز نیش زدن نمیتوانم. آتش را از سوزندگی نمیتوان جدا کرد. مرا هم از نیشم نمیتوان برید. نیش عقرب نه از ره کین است، اقتضای طبیعتش این است. لاک‌پشت در دل اندیشید این سخن تازه نیست. هر که طبیعتی تباه دارد هرگز از بدی دست نمی کشد. به یاد آورد داستانی را از گذشته که گنجشکی روزی ماری را به لانه‌اش پناه داد. مار وعده داد که آرام باشد. گفت دیگر دشمن تو نیستم. اما سرانجام همه تخم‌های گنجشک را بلعید. گنجشک نالید ای مار، مگر عهد نکردی؟ مار گفت عهد بستم، اما طبیعتم را نتوانستم تغییر دهم. لاک‌پشت فهمید که مهربانی با بدسرشتان جز زیان به همراه ندارد. پس آرام تصمیم گرفت. نفس عمیقی کشید و آهسته به سوی عمق آب فرو رفت. عقرب وحشت زده فریاد زد نه، مرا رها مکن، غرق می شوم، نجاتم بده. اما لاک‌پشت خاموش بود. آب سردتر و سردتر شد. موج‌ها بر سر عقرب فرو ریختند. پاهای باریکش بی ثمر دست و پا می زدند. دم بلندش در آب تکان می خورد و سرانجام در میان امواج ناپدید شد. سکوت بر رود نشست. تنها صدای آب ماند. لاک‌پشت پس از زمانی طولانی به سطح آمد. نفس تازه کرد. به سوی ساحل شنا کرد و بر ماسه ها نشست. به آسمان نگریست. خورشید در حال غروب بود. لاک‌پشت آرام گفت نیکی بر بدسرشتان بذر در شوره‌زار است.
عقرب عقرب است، حتی اگر بر دوش تو بنشیند. عزیزانم، بدانید که مهربانی و بخشش زیباست، اما خرد حکم می کند که آن را در جای درست بنشانیم. دوستی با ناپاک طینتان سرانجامی جز زیان ندارد. پس همدم خویش را با خرد برگزین، نه با احساس تنها. عزیزانم، با خودتون فکر کنید تا حالا شده شما هم به کسی خوبی کنید و اون پاسخ شما رو با بداندیشی بده؟ حالا همراهان با وفای من، چشمان زیباتون رو ببندین و یه نفس عمیق بکشید و آروم بخوابید و به دوستان واقعی خودتون فکر کنید. تنتون سالم، شبتون آروم و پر از دوستی های راستین.